ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل. ای پیامبر، آیا ندیدی که پروردگار تو با فیل سواران چه کرد؟ آیا نقشه آنان را در مسیر تباهی قرار نداد؟ خداوند گروه گروه پرندگانی را فرستاد تا با سنگ‌های کوچکی آنان را هدف قرار دادند و سرانجام ایشان را چون برگ خورده شده متلاشی ساخت. عبدالمطلب چه بگویم؟ بگو میمانم، برمیگردم. میبینی؟ در اوج هیاهو حضورت آرامم میکنه. اولین بار که در وجودم حست کردم گرمای بودنت تسکین غم بیخبری از پدرت بود در آن سفر بی بازگشت. امنه کجاست؟ راضی نشد بیاید. چه کنیم؟ سنگلاخ کوه برای زن آبستن امتر است. امانتهای برادرم، تنهایش نگذار. برو ابو طالب تو در شهر چه میکنی؟ این زخم برای چیست؟ سپاه فیل سوار همه شترهای پدر رو گرفتن. بزرگان طائف هم زاری کردند و امان خواستند. یعنی اینقدر نزدیکن؟ در مقمص اردو زدند. من بودم و بدایل شاهد. آنها را اسیر کردند. پدر کجاست؟ برمیگردم. ایستادگی امکان ندارد. چندان مرد جنگی نمانده است. از همه قبایل به تعداد انگشتان 2 دست. بدایل هم خبر از گله شترانتان آورده. سپاه ابرهه همه آنها را به غنیمت گرفته. از آمنه بگو. خسته ماندن دارد. او را به فاطمه سپردم. به همه کسانی که کعبه پناهشان است و میمانند رسیدگی کنید. به آنها که میگریزند نیز یاری رسانید. کسی را هم پیدا کن زبان حبشی بدان.
من عبدالمطلب هستم، بزرگ مکه. عبدالمطلب نه، یه مکه تعلق. نو انت مكة تعلقنا النظام يكابا كل في يجني سيرجي من قديم شما بزرگ مکه‌ای و کلید دور کعبه. من در راه درازم بزرگان هر شب به پای بوسی من آمدند. برکی کوشش کردن نیک به جا آوردن و برکی نه. برکی را کشتم و شکستم به خدایشان. برکی نهادم و بخشیدم به خدایشان. اما کعبه مقصدی است که از آغاز داشتم برای شکستن. آمده هم بشنوم بزرگ مکه و کلیددار کعبه چه کاهشی آورده است. اکنون کاهش میپذیرم در میدان جنگ نه. این خواهش من است. یه فلاگوت نه. سپاهیان سردار 90 شتر مرا به غنیمت گرفتند. یانته اتدروج زتنا گملوچن وسدو بینیان. جنگ نکرده غنیمت ندارد. ጦርነት ሳይደረግ በምርኮኝነት አይያዝም። پس بگویید شتران مرا بازپس دهند با شتربانان. ስለዚህ ግመሎቼን አስመልስልኝ የግመል ጠባቂዎቼን። ያለ ጦርነት ያለ ፍልሚያ جنگ نکرده فتح نکرده. በጣም ትገርማለህ። از چشمم افتادی بزرگ مکه. انت مکه تعلق. کاهش تو از سردار فیلسوار نجات شترانت بود نه شفاعت شهر و خانه خدایت. خدای مرا چه حاجت به شفاعت من؟ የኔ ጌታ ከኔ ምን እርዳታ ይፈልጋል? من فقط مالک شتران هستم. የኔ ባለቤትነት በግመሎቼ ብቻ ላይ ነው። شهر و خانه خود صاحبی دارند. ከተማውና ቤቱ ባለቤት አለው። این ابراهیم یاشم لیچ یمن استرادت به حبش نگوس تحصیلات بیچینی های من ابرهه حکمران یمن به امر پادشاه هم در حبشه عبادتگاهی ساختم. درخشان چون خورشید و طلای دیواری از معبدم می شود تمام مکه را به مردمانش خرید. تو پاسخ بده کلید دور کعبه. پس چرا رونق بازار و دین و آوازه کعبه همراه با در جهان می گردد؟ راز این کعبه چیست؟ من راز نمیدانم. اینه مسترون علاوکم. اما از کعبه میدانم همه سنگ است نه جواهر. ሁሉ کعبه ከድንጋይ ነው የተሰራው አይደለም ከዕንቁ። هیچ حکمرانی به فرمان هیچ پادشاهی نساخته. رفت چاین الت کن بکه ولچوم لتورنت تزگاتو کیمالوچون ملسلت. میگویند اتراک تمام برای حمله آماده شوند. شترانش را پس دهید و شتربانانش را. ماشن نفن لمایت کمتا اسکتوات گیزه بیت شای کرنیا. از سپاه من دور شو. این شتران نزد تو تا صبح امانت هست.
خانه توست و ما همه عیال و ساکن حریم توییم. اراده خداوند بران بود تا فیلها به حریم مکه وارد نشده و به کعبه نزدیک نشدند.